هدف پیغمبر از هجرت به مدینه این است که مبارزه کند با محیط ظالمانه و طاغوتی و فاسد سیاسی و اقتصادی و اجتماعی که اون روز در سرتاسر دنیا حاکم بود. هدف فقط مبارزه با کفار مکه نبود، مسئله جهانی بود. هدف این بود که بذر اندیشه و عقیده را پیامبر اکرم بپاشد. هر کجایی که زمینه مساعد بود در زمان مساعد این بذر سبز خواهد شد. پیغمبر وارد مدینه شد تا این نظام را سرپا کند، اون را کامل کند و برای ابد در تاریخ اون رو به عنوان نمونه نگه داره تا هر کسی در هر جای تاریخ از بعد از زمان خودش تا قیامت توانست مثل او رو به وجود بیاره و شوق ایجاد کند در دلها که بروند به سوی اون چنان جامعه‌ای.